این ویدیو یک ترید حرفه‌ای به سبک اسمارت مانیه که پر از نکته‌های مهم و خفنه. پس اگه تو هم میخوای به سبک اسمارت مانی حرفه‌ای ترید کنی، تا آخر این ویدیو با من همراه باش. به کانال خودتون خوش اومدید. من مهدی هستم و تو این کانال در مورد ترید به روش اسمارت مانی صحبت میکنم. بدون فوت وقت بریم سراغ ویدیو. تریدر تازه کار اولین کاری که میکنه نمودارش رو فراخوان میکنه روی تایم فریم 1 ساعته یا نهایتا 4 ساعته و از اینجا دنبال پیدا کردن نواحی میگرده. اما یک تریدر حرفه‌ای اول میاد و جهت کلی مارکت رو در میاره. کجای مارکت هستین؟ آیا سلرها اینجا میتونن وارد بشن یا بایرها اینجا میتونن وارد بشن، همون خریداران و فروشندگان؟ خب برای اینکه اینو بتونی پیدا بکنی باید بیاید توی تایم های بالاتر مثل روزانه و هفتگی خودت. مثلا اینو اگه بیاری توی تایم روزانه و یک کوچولو برگردی عقب، اینجا رو میتونی یک اوردر بلاک در نظر بگیری که توی تایم هفتگی بهتر مشخص هستش. ببین اینجا ما یک کندلی رو داریم که نقدینگی کندل های قبل از خودش رو برداشته، FVG رو هم داره. پس این میشه یک اوردر بلاک هفتگی. وقتی یک اوردر بلاک هفتگی داری که سمت تقاضا هست، یعنی قیمت از همینجا میتونه بلند شه بره بالا و اینجا خریدارها وارد بشن. پس شما توی همین کندل هفتگی هم داری میبینی که شادو شده به سمت بالا. حالا اینو میتونی توی تایم روزانه هم در بیاری و حتی کوچکترش هم بکنی. ببین ما الان توی تایم روزانه توی این ناحیه یه اوردر بلاک خیلی کوچکتر و قشنگتری رو از اینجا داشتیم. پس ما دیگه اینو پاک میکنیم و اوردر بلاک روزانه خودمون رو از اینجا داریم که قیمت ببین اومده داخلش و الان جهت کلی مارکت برای ما میتواند سبز باشد. یعنی اینجا ما بیشتر دنبال دیدگاه بای هستیم، چرا که اینجا یک اوردر بلاک هفتگی و روزانه است. حداقل تا کجا؟ حداقل تا پر کردن این ناحیه FVG و این اوردر بلاک میتونه قیمت رو به سمت بالا هول بده. این میشه یک دیدگاه کلی. صرفا با این ترید نمی‌کنیم. حالا تریدر حرفه‌ای یک جهت کلی برای خودش پیدا کرد. حالا مجوز اینو داری که بری توی تایم فریم های پایین‌تره. حالا مثلا میری توی تایم فریم 1 ساعت، یک حرکتی رو از اینجا به سمت بالا می‌بینی و میتونی بیای از فیبوناچی ها استفاده کنی. من فیبوناچی رو در پست های قبلی توضیحش رو دادم، لینکش رو همین بالا میذارم و بعد از این ویدیو برو و نگاهش بکن. خب فیبوناچی رو از اینجا تا اینجایی که قیمت رفته میندازی. فیبوناچی تو هم نیاز نیست حتما همه سطوح رو داشته باشه، همین 0 و 1 و نیمش رو که داشته باشه میتونه برای تو مناسب واقع بشه. معمولا اوردر بلاک هایی که زیر ناحیه نیم وجود دارند برای خرید مناسب تر هستند. زمانی که میخوای پوزیشن لانگ بگیری، معمولا اوردر بلاک هایی که اینجا وجود دارند اوردر بلاک های بهتری هستن. خب من اینو پاک بکنم یه لحظه که نمودارمون خلوت‌تر بشه. از اینجا ما دنبال یک اوردر بلاک معتبر میگردیم. ببین جایی که تونسته نقدینگی برداره پایین ترین جا این کندل هستش. ببین این کندل که های و لوش رو من برات مشخص کردم. کندل اینساید بار چه کندلیه؟ کندلی که نتونه های و لو کندل معتبر قبل از خودش رو بزنه. پس تمامی این کندل ها میشن کندل اینساید بار، اصلا حساب نمیان. کندل بعدی ما که اینساید بار نیست میشه این کندل سبز رنگ. اوردر بلاک کندلیه که بتونه لیکویدیتی کندل معتبر خودش رو برداره و بعد بتونه به صورت مومنتوم دار بره و ناحیه مخالف رو از پیش رو برداره. الان ما اینجا یک ناحیه مخالفی اینجا داریم، این میشه ناحیه مخالف. خب این ناحیه مخالف از پیش رو برداشته شده توی این گام. حالا توی این گام ما دنبال اوردر بلاک میگردیم. آیا این کندل ما میتونه اوردر بلاک باشه؟ خب این کندلایی که اینجا وجود دارن همشون اینساید بار هستن، به حساب نمیان. بعد از این کندل ما این کندل رو داریم و کندل بعدی میشه کدوم کندل؟ ببین میشه این کندل. چرا؟ چون این دو تا کندل اینساید بار این یکی کندل هستن. پس الان دو تا کندل بعد از این کندل ما میشه 1 میشه 2، پس میشه این کندل. آیا این کندل FVG داره؟ ببین دو تا کندل بعدش اومد و مصرف کرد این کندل رو، پس این کندل FVG نداره اما تونسته لیکویدیتی برداره. ببین لیکویدیتی سطح های قبل از خودش رو برداشته. زمانی که این اتفاق میفته شما میتونید تا یک کندل بعد از این کندلی که لیکویدیتی برداشته بگردید دنبال اوردر بلاک. اگر کندل بعدی FVG را داشته باشد شما کندل بعدی رو به عنوان اوردر بلاک میتونید در نظر بگیرید. خب کندل بعدی میشه این کندل دیگه. خب ما نگاه میکنیم ببینیم این کندل FVG را دارد یا نه. ببین از اینجا نگاهش کردین دیگه. ببین
خب الان دو تا کندل بعد از این کندل میشه چی؟ میشه این یک و این دو. پس حالا این کندل ما FVG را دارد. پس اوردر بلاک ما شد این کندل هم FVG رو داره هم جذب نقدینگی داشته. کدوم کندل؟ کندل قبلش. پس ما از جذب نقدینگی که به توسط این یک کندل انجام شده و FVG که به توسط کندل بعدیش صورت گرفته استفاده کردیم، تونستیم این اوردر بلاک رو پیدا کنیم و ناحیه مخالف رو هم که از پیش رو برداشته. پس این شد یک کندل اوردر بلاک یک ساعته شما. حالا شما میتونی این رو بهینه هم بکنی. توی ناحیه 50% فیبوناچی هم بود، پس کندل معتبری هستش از نظر فیبوناچی رو هم دیگه نیازی بهش نداریم. و یک کندل یک ساعته رو میتونی توی تایم 15 دقیقه بهینه هم بکنی. خب ما اینجا میایم توی این ناحیه یک کندل اوردر بلاک پیدا میکنیم. خب این کندل قرمز رنگ رو ببین، توانسته لیکویدیتی کندل های معتبر قبل از خودش رو برداره. خب این شد ویژگی اول. ویژگی دوم، مومنتوم هم داره. ببین FVG رو نسبت به دو کندل بعدی داره. بعد از این کندل قرمز این یکی کندل هست و کندل دوم میشه این کندل. پس های این کندل و لو این کندل با هم فاصله دارن، پس FVG رو هم دارد. پس ما کندل 15 دقیقه مون در دل کندل یک ساعتمون شد این کندل. حالا ما یک ناحیه 15 دقیقه اینجا پیدا کردیم. یک نکته ای که خیلی مهمه و باید بهش توجه بکنی اینه که وقتی یک ناحیه رو پیدا میکنی همونجا نگاه کن ببین قبلش شمایلی از لیکویدیتی وجود دارد یا نه. الان ما اینجا شمایلی از لیکویدیتی رو میبینیم. ببین ما اینجا یک دابل باتم رو میبینیم یا همون کف برابر، نقدینگی کف برابر. ببین این دوتا کف برابر دارن و علاوه بر این ما یک ناحیه FVG رو هم اینجا میبینیم. ببین یک ناحیه FVG رو اینجا میتونی ببینی از این کندل، از های این کندل تا لو دو کندل بعدش که میشه این کندل. یک FVG هم ما از این کندل قرمز رنگ داریم تا دو کندل بعدش که میشه اینجا. پس ما دو ناحیه FVG اینجا داریم. یکی این ناحیه که بین این کندل بود و دو کندل بعدش، یکی بین این کندل قرمز رنگ و دو کندل بعدش که شد این ناحیه. من توی ویدیوهای قبلی گفتم، اینجا هم باز تکرار میکنم، اگر یک اوردر بلاک رو پیدا میکنی که زیرش FVG وجود داره، قیمت میتونه بیاد این اوردر بلاک رو به راحتی فیل بکنه. در اکثر موارد قیمت میاد از این اوردر بلاک رد میشه تا برسه به این ناحیه FVG از اینجا بره بالا. پس شما باید منتظر بمونید تا قیمت بیاد اینجا و اینجا دنبال ورود و تاییدیه بگردی. پس الان ما اینجا دو نوع شمایل لیکویدیتی پیدا کردیم. یکی کفهای برابر که توی ویدیوهای قبلی در مورد لیکویدیتی توضیح دادم و اینجا هم لینکش رو میذارم. شمایل های متفاوت لیکویدیتی رو اینجا لینکش رو برات میذارم. اینجا این اوردر بلاک رو به عنوان نقدینگی در نظر گرفتیم دیگه. چرا؟ چون زیرش FVG وجود داشت. قیمت اومده و تقریبا به FVG اینجا واکنش نشون داده. بریم و ببینیم میتونستیم اینو ترید بکنیم یا نه. میریم توی تایم 1 دقیقه برای تاییدیه گرفتن. خب از اینجا که قیمت به ناحیه ما رسیده، ما دنبال تاییدیه گرفتن برای ورود هستیم. خب از همینجا میایم و نگاه میکنیم قیمت اومده پایین، بعد رفته بالا، بعد اومده پایین و اینجا یک ایندیوسمنتی رو برای ما ساخته. آیا میتونیم بگیم اینجا ایندیوسمنت وجود دارد؟ خب این کندل قرمز تونسته های کندل قبل از خودش رو بزنه، اما این کندل خودش معتبر نیست. چرا؟ که همه این کندل ها در درون این کندل قرمزن. پس بعد از این کندل قرمز ما این کندل قرمز داریم، این دو تا حساب نمیشن. اما اینجا ما بعد از این کندل قرمز رنگ این کندل سبز رنگ رو داریم که تونسته های کندل معتبر قبل از خودش رو که این کندل قرمز رنگ هستش رو بزنه و بعد ریزش بکنه به سمت پایین. پس این ایندیوسمنت اصلی ما هستش. این کندل هم که این ساید باره پس حساب نمیاد. حالا اینجایی که این شکست ایجاد میشه ما میگیم چنج آف کاراکتر ایجاد شده است. حالا که چنج آف کاراکتر ایجاد شده ما گفتیم چی؟ ما گفتیم منتظر میمونیم توی این گام جدید ایندیوسمنت ساخته بشه و قیمت بیاد این ایندیوسمنت رو رد کنه، از نواحی اوردر بلاک زیر دستش شروع کنه به سمت بالا رفتن. این شد شماتیکش. خب از اینجا تحلیل میکنیم دیگه. همینجور قیمت اومده برای خودش بالا. بعد از اینکه چاک رو داده، ببین اینجایی که چاک رو داده قبلش ایندیوسمنت ما اینجاست. ببین نزدیکترین ایندیوسمنتی که وجود داره اینجاست. خب قیمت نیومد ایندیوسمنت رو بزنه، دوباره رفته سقف جدید زده. وقتی میره سقف جدید میزنه دنبال ایندیوسمنت میگردیم. توی این حرکت ما ایندیوسمنتمون اینجاست. ببین اینجا میشه ناحیه ایندیوسمنت ما. بعد میره بالاتر، نمیاد این ایندیوسمنت رو بزنه. ببین من اینو بردارم، نمیاد این ایندیوسمنت رو بزنه. دوباره یک ایندیوسمنت جدید اینجا درست میکنه و بعد دوباره میره بالاتر
و نمیاد این ایندیوسمنت رو بزنه، دوباره میره بالاتر، پس ایندیوسمنت میشود اینجا. و آیا اینا ایندیوسمنت هستن؟ هیچ کدوم از اینا ایندیوسمنت نیستن. چرا؟ چون نتونسته بره و بالای اینجا کلوز بدهد. پس آخرین ایندیوسمنت ما اینجاست. حالا ما منتظر میمونیم که قیمت بیاد این ایندیوسمنت رو به سمت پایین بشکنه، از نواحی اوردر بلاک زیر دستش سفارش برداره. خب ما از اینجا میگردیم دنبال اوردر بلاک پیدا کردن. خب آیا این کندل اوردر بلاک هست؟ این کندل اوردر بلاک نیست. چرا که اف وی جی رو نداره. اگر هم داشته باشه به توسط این کندل مصرف شده است. ما گفتیم کندلی اوردر بلاکه که هم اف وی جی داشته باشه هم لیکوید کرده باشه، کندل معتبر قبل از خودش رو. اینجا لیکوید کرده ولی اف وی جی را نداشته. بعد میاد جلوتر، میاد اینجا روی این کندل قرمز رنگ. این کندل قرمز رنگ لیکویدیتی کندل معتبر قبل از خودش رو انجام داده است. حالا میخوایم ببینیم اف وی جی را دارد یا نه. خب این کندل قرمز رنگ رو ما اینجا داریم. دو تا کندل بعدش میشه این کندل و این کندل. خب این کندل میشه کندل شماره 1، این کندل میشه کندل شماره 2. این دو تا کندل این ساید بار این کندل شماره 1 هستن، پس به حساب نمیان. پس این اوردر بلاک ما اف وی جی را دارد. میاد جلوتر، میایم جلوتر دنبال اوردر بلاک پیدا کردن میگردیم. خب اینجا یک کندلی رو میبینیم که تونسته لو کندل معتبر قبل از خودش رو بزنه، پس میتونیم اینجا یا به عنوان اوردر بلاک در نظر بگیریمش. خیر، چرا؟ چون اف وی جی را ندارد. پس اینجا ما کندل اوردر بلاک نداریم. دوباره میاد توی این قسمت میشه اینجا. ببین این کندل سبز رنگ تونسته لو کندل معتبر قبل از خودش رو برداره. نگاش میکنیم ببینیم اف وی جی را دارد یا نه. دو تا کندل معتبر بعدش میشه این کندل سبز رنگ و این کندل. این دو تا کندل بعدشه، پس نتونسته اف وی جی رو داشته باشه. پس اینجا هم ما اوردر بلاک نداریم. بعدش میایم بالاتر میرسیم به این کندل قرمز رنگ. آیا اینجا ما اوردر بلاک داریم؟ اینو نگاه میکنیم لیکویدیتی کندل معتبر قبل از خودش رو برداشته. حالا آیا اف وی جی رو داره یا نه؟ دو تا کندل معتبر بعد از این کندل قرمز میشه 1 2. حالا این کندل سبز رنگ که دو کندل بعد از این کندل قرمز رنگ هستش اومده و مصرف کرده این کندل قرمز رنگ رو، پس اینجا اف وی جی وجود ندارد. پس اینجا هم ما اوردر بلاک نداریم. حالا اینم که همون ناحیه ایندیوسمنت ما بود که منتظر بودیم شکسته بشه، پس اینم اوردر بلاکی برای ما نیست. پس کلا ما توی این روند کماکان یک اوردر بلاک داریم که اف وی جی رو داره و مصرف نشده. پس ما اینجا روی این اوردر بلاک دیدگاه داریم، میکشیمش تا زمانی که قیمت بهش برگشته. خب زمانی که اینجا میخوای وارد بشی روی این اوردر بلاک، چون که کندل بزرگی هستش، من گفتم توی ویدیوهای قبلی گفتم، اینجا هم باز تکرار میکنم، زمانی که یک کندل بزرگ داری میتونی مجازی که پوزیشنت رو بندازی وسط این اوردر بلاک. استاپ امنت حتما باید زیر پایین ترین شادو باشه توی این منطقه. توی این منطقه پایین ترین شادو کجاست؟ ببین اینجا، این میشه استاپ امنت. اما اگه میخوای آر به آر خیلی بیشتری داشته باشی، میتونی استاپ تو یک کوچولو بیاری پایین تر از این ناحیه دیگه، بیاری مثلا روی این شادو. من خودم چجوری عمل کردم؟ پوزیشن من اینجا به این صورت باز شد وسط ناحیه، استاپ رو خودم گذاشتم زیر این ناحیه، ولی شما میتونی استاپت رو مثلا بذاری زیر این یکی شادو، بذاری اینجا، ولی من خودم استاپ رو گذاشتم زیر این ناحیه و تارگتم من اینجا یک نوع از شماتیک نقدینگی خط روند رو اینجا میبینم. این میشه جایی که من مطمئنم قیمت احتمالاً میاد و این نقدینگی بالای این خط روند رو جمع میکنه. حالا اگه بخوای تارگت بیشتری رو بذاری، میای توی تایم 15 دقیقه، همون تایمی که اوردر بلاک خودت رو پیدا کرده بودی و یک اوردر بلاک پیدا میکنی. تمامی این نواحی که مصرف شدن، من هیچ اوردر بلاکی اینجاها نمیبینم. خب دنبال یک اوردر بلاک هستم که مصرف نشده باشه. این کندل رو نگاه کن، ببین این کندل قرمز رنگ که تونسته های کندل معتبر قبل از خودش رو بزنه و ریزشی رو داشته. ببین دو کندل بعد از این کندل میشه این کندل قرمز رنگ، پس اف وی جی رو داره و لیکویدیتی رو هم که برداشته. پس اینجا میشه یک ناحیه مخالف کندل مخالف. پس شما میتونی تارگتت رو تا اینجا داشته باشی. شما از اینجا وارد شدی تا اینجا با یک استاپ معقول آر به آر 4 رو تونستی از این پوزیشن بگیری. حالا اگه بخوای آر بیشتری داشته باشی، میگفتم که میتونی استاپت رو کوچکتر در نظر بگیریم. مثلا ما گذاشتیم زیر این شادو، شما میتونی بذاری زیر این یکی شادو یا بذاری زیر خود اوردر بلاکت که ببین اگه خیلی بچسبونی به اوردر بلاکت، اینجا به راحتی استاپت رو میزنه، تو رو از معامله بیرون میکنه، بعد میره تارگتت رو میده. پس همیشه اوردر بلاکت رو بذار جای معتبر. این هم شد یک نمونه تریدی که همین تازگی های قیمت بوده دیگه. از اینجا که شما رو وارد کرد تا اینجا کلا 1 ساعت و 20 دقیقه گذشت و یک آر خوبی رو میتونستی ازش بگیری.